حدیث دیگه سلیمان دیلمی از پدرش گوید به امام صادق عرض کردم خیلی جالب، فلانی در عبادت و دینداری و فضیلت چنان و چنین است. عجب نمازی میخونه، عجب روزه میگیره، اصلا شهره عام و خاص شده در فضیلت در دینداری و چنین و چنین. ببین یه جوری بشی که معروف بشی ها. ببین 2 بار نماز خوندی، 3 بار نماز شب خوندی، نه دائم نماز شب هم خوندی، نه یه جوری بشی که اصلا همه بگن این نماز دینداریه. پاسخ امام صادق اینه که فرمود عقلش در چه پایه‌ای است؟ گفت اینا ولش کن الله، خدا عقلش به ما بگو. گفتم نمیدونم. فرمود ثواب به اندازه عقل است. بعد یه مثالی حضرت امام صادق میزنن، خیلی مثال زیبایی. مثلا مردی از بنی اسرائیل در یکی از جزایر دریا به عبادت خدا عمر میگذارن. حالا یکی از جزایر مثلا در مدیترانه بوده، کجا بوده؟ تو اون جزیره عمرشو میگذرونه. جزیره سبز و خرم و پر از درخت بود و آبهای روان داشت. فرشته بر او گذشت و عرض کرد پروردگارا مزد عبادت این بنده خود را به من بنما. فرشته گفت این همه نماز میخونه، روزه میگیره، عبادت میکنه، مثلا اینو به ما ببینیم این چی میخواد بگیره اونور. فرشته داره میگه و فرشتان را خدا میش نشون داد. گفت این اونور جاش اینجاست. فرشته برگشت گفت اولی مثلا خودمونیش کنیم. او خدای خیلی بی‌انصافیه. و این پدرش در اومده همینجا اول بهش یه بالا شهر بهش بره اینجا. این همه داره پدرش در اومده. من چند وقت دارم آمارشو میگیرم، این اصلا هیچی دیگه. خدا به او وحی کرد همراه او باش. بهش اجازه داشت تمثل پیدا کنه در قالب یک آدم بیاد کنارش. آن فرشته به صورت آدمیزاد نزد وی آمد. عابد از او پرسید کیستی؟ گفت من مردی خداپرستم که آوازه خداپرستی تو را شنیدم و آمدم تا با تو عبادت کنم. به او گفت اینجا بسیار. آن روز را با او گذراند. فردا صبح فرشته تازه وارد به او گفت اینجا بسیار پاکیزه و دلچسب است. عجب جایی ها، حال میکنی این طبیعت و اینا رو مثلا. به همانا برای عبادت خدا خوب است و بس. عجب جای دنجی بری بشه خدا رو عبادت کنی. عابد گفت اینجا پاکیزه و دلبند و دلچسب است، منتها یک عیب دارد. فرشته پرسید چه عیبی؟ گفت این که خدای ما یه اولاغی نداره، حیف این چمنا یه بچرونه اینا استفاده بکنه. فرشته چارشاخ خون این چی میگه؟ گاره خب اولاغشو بیار بچرونه، حیف نیست این علفا پاییز الان میره همش زرد میشه میره. چه کاری خدا میکنه؟ به راستی این علفها ضایع میشود. آن فرشته میگفت پروردگارت اولاغ ندارد که. خدا که اولاغ نداره، چی میگی تو؟ گفت افسوس اگر داشت این همه علف ضایع نمیشه. خدا نمیفهمده یا یه اولاغ میشه لاغر میورد اینا رو میشه اونجا میگه. خدا با آن فرشته وحی کرد همانا به اندازه عقلش به او ثواب بده. گفت چی میگی؟ من این خدا شناسیش در این حده.